دوستان عزیز، نمایندگان محترم، به مناسبت روز جهانی حقوق بشر از مقاومت کنندگان برای آزادی و دموکراسی تجلیل می‌کنیم. اونهایی که برای حقوق بشر از جان و هستی خود گذشتند و به اون معنا بخشیده و معنا می‌بخشند. اعلامیه جهانی حقوق بشر که برآمده از درد و رنج میلیون‌ها انسان قربانی شده در نیمه اول سده گذشته است، در مقدمه خود به همین انسان به پا خواسته اشاره می کند که به عنوان آخرین علاج به قیام بر ضد ظلم و فشار مجبور می شود. من امروز به خانه دموکراسی اروپا آمده‌ام تا از منتخبان ملت‌های اروپا و از همه مردم و دولت‌های جهان بخواهم که مبارزه مردم ایران برای سرنگونی رژیم دیکتاتوری مذهبی را به رسمیت بشناسند. دوستان عزیز، از 28 خرداد گذشته که در همین پارلمان در مورد وضعیت ایران با شما صحبت کردم، 6 ماه گذشته. روندهای طی شده در این مدت کوتاه گواهی می‌کند که هم جامعه ایران و هم رژیم حاکم با شتاب بی‌سابقه‌ای به سوی یک وضعیت جدید در حرکت هستند. خامنه‌ای به اصطلاح محور مقاومت ابداعی خودش، یعنی جنگ افروزی و صدور بنیادگرایی و تروریسم رو که سپر بقای رژیمش کرده بود، حالا در اساس اونها را از دست داده. سقوط دیکتاتوری اسد در سوریه که همین روزها سالگرد اون بود، کمرشکن شدن حزب الله در لبنان و همچنین خنثی شدن نیروهای نیابتی اون رژیم رو در برابر سرنگونی اون هم توسط مردم و مقاومت ایران بی تکیه‌گاه کرده. پایگاه اجتماعی رژیم مطابق نتایج آخرین نمایش انتخابات سقوط کرده. رئیس جمهور اسبق آخوندها اخیراً گفت 90% مردم با قوانین مجلس رژیم مخالف هستند. جناح‌های درون حکومت که خامنه‌ای رو در این شرایط بسیار ضعیف می‌بینند، اون رو به خاطر شکست استراتژیکش به چالش می‌کشند. هر روز و هر روز. در مجلس رژیم به صراحت فراخوان میدن که روحانی رئیس جمهور اسبق رژیم باید به چند بار اعدام محکوم بشه. از طرف دیگه اقتصاد کشور در وضعیت بسیار ناپایدار و کنترل ناپذیری قرار داره. بر اثر کمبودهای آب و برق و گاز نابسامانی‌های مزمن سرباز کرده. تورم سالانه به محدوده بالای 40% بازگشته. سقوط ارزش پول رسمی کشور توقف ناپذیر شده و کسری بودجه این رژیم رو به زانو در آورده. فقر شدید 10 میلیون ایرانی رو در بر گرفته. گرسنگی دست کم 7 میلیون نفر و کشته شدن سالانه نزدیک به 60,000 نفر، اونم در اثر فقط آلودگی هوا، نارضایتی های درون جامعه رو به آستانه انفجار رسونده. با این همه این رژیم بیراه حله و کمترین ظرفیتی برای اصلاح سیاسی و همچنین اقتصادی ندارد. رژیم حتی یک روز نمیتونه از سرکوب جامعه، از بمبسازی اتمی و همچنین جنگ افروزی و صدور تروریسم دست برداره. آخوندهای حاکم پنهان نمی کنند که بر سر
موجودیت خودشون بسیار بسیار در تنگنا هستند و نسل جوان در داخل و خارج کشور به صورت بسیار فزاینده‌ای به جنبش مقاومت و اعتراض علیه این رژیم می‌پیوندند. بله، امروز باید گفت که خطرناکترین بحران رژیم آخوندی حرکت مردم و مقاومت ایران به سوی یک قیام سازمانی یافته است. دوستان عزیز، نمایندگان محترم، تحولات 6 ماهه اخیر همونطور که موقعیت سرنگونی رژیم رو روشن‌تر و تردید ناپذیرتر کرده، شبه راه حل‌ها و همچنین مسیرهای کاذب رو هم نقشه برآب کرده. نمایش آلترناتیوهای دستساز دیگه جایی نداره. برخی‌ها به دخالت دولت‌ها و قدرت‌ها امید بسته بودند. این هم یک راه حل مجازی و خیالی بود که سوخت و مفتضح شد. برخی‌ها خاک به چشم مردم می‌پاشیدند که منتظر تغییری از درون این رژیم جنایتکار باشند. این توهم پراکنی هم بی اعتبار شد. عده‌ای به خاطر منافع تجاری و دیپلماتیک خودشون مماشات با استبداد دینی رو تجویز می‌کردند. اونها هم شکست خوردند. ما بارها هشدار دادیم که سیاست مماشات راه جنگ افروزی آخوندها رو باز میکنه و همه دنیا دید که چنین شد. در مقابل اما به اثبات رسید و درستی و ریشه داریش آشکار شده که نظرگاه این مقاومت درست بود، یعنی راه حل سوم، همون راه حلی که میگه سرنگونی به دست مردم و مقاومت ایران امکان پذیره، اونم مقاومتی متکی بر نیروی رزمنده و فداکار که همواره استقلال و آزادی رو در پیشاروی خودش داره. جای خوشبختیه که امروز در جبهه مردم ایران شخصیت‌ها و گروه‌های سیاسی با وجود عقاید متفاوت یا حتی ملیت‌های گوناگون هر روز بیش از روز قبل بر سر 3 موضوع همسو هستند، بر سر 3 اصل هم نظر هستند. اولین اصل به زیر کشیدن رژیم ولایت فقیه که با مبارزه و اراده مردم ایران امکان پذیره و نه دخالت و قدرت خارجی. دومین اصل مرزبندی قاطع با شاه و شیخه و سومین اصل جدایی دین از دولت، یکی از اصول بسیار بسیار مستحکم در این مقاومت و در جنبش مردم ایران علیه رژیم استبدادی مذهبی. اینها اصولیه که شورای ملی مقاومت در جبهه همبستگی بر اون تاکید کرده. حالا بذارید بقایای رژیم قبلی همچنان در رویای احیای دیکتاتوری قدیم و یا وابستگی سیر کنند. جامعه و تاریخ ایران هیچگاه نه به گذشته برمیگرده و نه در حال در جا میزنه. مردم ایران نه دیکتاتوری سلطنتی میخوان و نه دیکتاتوری دینی، بلکه مردم ایران به دنبال آینده‌ای هستند بر اساس رأی مردم، آینده‌ای بر اساس آزادی، دموکراسی و برابری و بر اساس جدایی دین از دولت، برابری زن و مرد، خودمختاری کردستان ایران
لغو حکم اعدام و همچنین یک ایران غیر اتمی. دوستان عزیز، اجازه بدید که چند نتیجه مهم رو در اینجا خاطر نشان کنم. نکته اول، رژیم آخوندی تا روز سرنگونی از سرکوب جامعه، کمان که از برنامه بمب اتمی و همچنین از جنگ افروزی و صدور تروریسم و بنیادگرایی دست بر نمی داره و در عین حال غیر ممکنه به تعادل قبلی هم برگرده. این رژیم از قیام و سرنگونی خلاصی نداره. نکته دوم، اینکه خامنه‌ای و همدستانش با مانورهای تکراری تحت عنوان مذاکره مثل همیشه در صدد خریدن وقت هستند. اونها دنبال پیدا کردن راهی هستند که بتونن قیام و سرنگونی رو به تعویق بیاندازند و ما باز هم خطاب به خامنه‌ای و این رژیمش تکرار میکنیم که بفرمایید جام زهر اتمی و موشکی رو سر بکشید. این کوتاه کردن راه سرنگونیه و این جداً به سود مردم ایرانه. همچنان که مسعود رهبر مقاومت بارها گفته، نقش مسیر خامنه‌ای رو قبلاً شاه و بشار اسد ترسیم کردند. اگر اون نپذیره بدتر از اون در تقدیرشه. و سوم این که سیاست غرب در مورد ایران که در این چند دهه در چارچوب مماشات جریان داشته الان دیگه شکست خورده. یعنی همه تلاش‌ها برای حفظ استبداد دینی و بستن راه تغییر دموکراتیک در ایران و بازگذاشتن راه دخالت و جنگ افروزی رژیم در منطقه شکست خورده و هر کوششی برای احیای این سیاست دیگه بعد گفت بیهوده است و به جایی نخواهد رسید. حضار محترم، به دلیل شرایط اضطراری کنونی آخوندها عملیات شیطانسازی و جنگ روانی علیه این جنبش رو بیش از قبل شدت بخشیدند. عوامل وزارت اطلاعات با دروغ پراکنی هایی که قانونگذاران اروپایی رو مخاطب قرار میدند از جمله تلاش میکنند که چهره سازمان مجاهدین خلق ایران رو به عنوان نیروی اصلی مقاومت در داخل ایران مخدوش کنند. اونها مجاهدین رو متهم میکنند به شستشوی مغزی اعضای خود و یا اونها مجاهدین رو متهم میکنند که افرادشون رو زندانی میکنند. به شیطانسازی علیه مجاهدین در اشرف 3 دست میزنند و از این به خودشون میپیچند که اونها الهام بخش مبارزه جوانان و زنان در ایران هستند. در حقیقت آخوندها تلاش میکنند ارعاب و اختناق رو به اروپا هم صادر کنند. برای چنین سناریوها و اتهاماتی رژیم از 2 سال پیش در تهران بیدادگاهی رو برای محاکمه اعضای سازمان مجاهدین و بیش از 100 تن از مسئولان و اعضای این مقاومت برگزار میکنه. آخوندی که قاضی دست نشانده همین بساط در این به اصطلاح دادگاهه از دولت‌های اروپایی خواستار استرداد اعضای این مقاومت میشه. اونم کسانی که 10 ساله در اروپا پناهنده هستند. با این درخواست‌ها و فراخوان‌ها رژیم تلاش میکنه با اعتبار جهانی مقاومت مردم ایران مقابله کنه. اسناد درونی وزارت خارجه رژیم نشون میده که مقامات چند وزارتخونه همچنین دستگاه قضایی و دستگاه سپاه پاسداران طرحی به نام اعتبار
زدایی از این مقاومت رو تهیه کردند و اون رو به پیش میبرند. حالا که به رسمیت شناختن مبارزه مردم ایران برای سرنگونی هر روز اقبال بیشتری پیدا میکنه در همه جا، آخوندها به این نمایش‌های توطئه‌گرانه بیش از پیش احتیاج دارن و اونو شدت بخشیدن. هدف دیگر اونها از این اتهامات توجیه تراشی برای اعدام اعضای این مقاومته. همین حالا 18 زندانی سیاسی به اتهام عضویت در سازمان مجاهدین خلق ایران زیر حکم اعدام قرار دارند. من اینجا عکس اون 18 نفر رو با خودم دارم. بسیاری از اونها برای دومین و سومین بار حکم اعدامشون تایید شده. بنابراین از اتحادیه اروپا و دولت‌های عضو اون میخواهم به سکوت خود در این باره، یعنی اعدام اعضا و هواداران این مقاومت، واکنش نشون بدن، سکوت خودشون رو بشکنن و دولت ایران رو زیر فشار قرار بدن برای توقف اعدام. از اونها میخواهیم که بیش از این در قرار دادن سپاهپاسداران جرار خامنه‌ای در لیست گروه‌های تروریستی تعلل نکنند. پارلمان اروپا بارها در قطعنامه‌های خود خواستار این نامگذاری شده. الان دیگه نوبت کشورهای اروپاییه. همچنین شماری از پارلمان‌های کشورهای اروپا مثل مجلس سوئد، مجلس هلند و مجلس بلژیک به ضرورت این نامگذاری رأی دادند. دولت‌هایی مثل کانادا، آمریکا و استرالیا هم این نیروی اهریمنی رو در لیست‌های تروریستی خودشون اعلام کردند. در نتیجه اتحادیه اروپا بیش از این نباید در لیست گذاری سپاه پاسداران تعلل کند. همچنین از پارلمان اروپا انتظار داریم مبتکر طرحی برای ارجاع پرونده نقض حقوق بشر در ایران به شورای امنیت بشود. امسال رژیم جنایتکار خامنه‌ای بیش از 1950 نفر رو تا همین حالا اعدام کرده، یعنی 2 برابر سال گذشته. بالاترین رقم در 37 سال گذشته است این رقم. و سوال مردم ایران در این شرایط بسیار حاد و پرخطر از دولت‌های جهان اینه که سکوت و بیعملی تا کی؟ اخیراً کمیته سوم مجمع عمومی ملل متحد در قطعنامه خودش اطلاعات گسترده‌ای درباره انبوه جنایت‌های رژیم ارائه کرد، از جمله بر قتل عام زندانیان سیاسی در سال 67 دست گذاشت. این که برای اولین بار بعد از 37 سال به طور رسمی این قتل عام رو مطرح میکنه، یک نقطه عطف مهم در جنبش دادخواهی قتل عام شدگانه، اما این کافی نیست. من اینجا میخواستم حتما این نمودار رو از تعداد اعدام ها در همین سال نشون بدم که چگونه نسبت به سالهای پیش 2 برابر، 3 برابر و حتی چند برابر شده. این وضعیت در داخل. من میخواستم اینجا به طور خاص از تلاش‌های پروفسور جاوید رحمان، گزارشگر ویژه سازمان ملل و همچنین سایر رزمندگان جنبش دادخواهی تشکر کنم. اونا پروفسور جاوید رحمان در گزارشش در ژوئیه 2024 اعدام‌های دهه 60 و قتل عام سال 67 رو نسل کشی و جنایت علیه بشریت اعلام کرد و خواستار محاکمه مسئولان این جنایت‌ها توسط کشورهای عضو ملل متحد، اونم در چارچوب صلاحیت قضایی جهانی شد. بله، زمان آن است که همه این خواسته ها به اجرا درآید.
دوستان و نمایندگان محترم، اجازه بدید که مباحث امروز رو این چنین خلاصه کنم که اوضاع ایران به یک لحظه فوق‌العاده استثنایی رسیده. رژیم آخوندی مسیرهای متعددی پیش روی خودش نداره و با انتخاب‌های گوناگونی مواجه نیست، بلکه فقط یک مسیر براش باقی مونده: یا سرنگونی با ستیزه‌جویی بین المللی و سرکوب داخلی، یا سرنگونی از راه عقب نشینی. در نقطه مقابل اون برای مردم ایران هم انتخاب‌های گوناگونی وجود نداره. در مقابل یک رژیم تا دندان مسلح و مستبد و سرکوبگر، یک انتخاب و فقط یک انتخاب وجود داره و اون قیام سازمان یافته و سرنگونی استبداد مذهبی در ایران است. بله، فقط یک مقصد پیش روی ماست، اون هم پیروزیه. فقط یک مسیر در برابر ماست و اون یک انقلاب دموکراتیکه و انتقال قدرت به مردم ایران به صورت دموکراتیک و سرانجام برقراری یک جمهوری دموکراتیک در ایران. از همه شما متشکرم.